الو سلام، وقتتون بخیر باشه آقای انصاری. سلام علیکم. خیلی دلم میخواست شما رو ببینم. یه 2 هفته بود که اصلا قصد بود ایران، ما نداشتیم فرکانس شما رو. تا امروز ما موفق شدیم و خدا کمک کرد که فرکانس شما رو بگیریم و شما رو ببینیم. من فاطمه هستم از تهران، خیلی دوستتون دارم، بی نهایت براتون احترام قائلم. درسته من شیعه هستم ولی که من خیلی اعتقادات شما رو دوست دارم، خیلی دوستتون دارم شما رو، مولانا عبدالقدوس و تمام دستان در کاران استثال حق. و امروز که من برام اومدن گرفتن شبکه رو، اصلا خدا انگار دنیا و آخرت رو به خوبی به من عنایت کرد. انگار 7 بار من رفتم خونه خدا رو زیارت کردم. اینقدر خوشحال شدم، اینقدر خوشحال شدم که از خوشحالی در پوست خودم نمی گنجم. واقعا به سال حق خیلی برای من اهمیت داره، خیلی حیاتیه، چون همش از قرآن و از کتاب و از خدا و از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم حرف میزنه و از سنت الهی و از سنت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و یاران پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و تمام دسترکارانی در طال حق عجزشون با خدای متعال باشه. آمین. حق محمد آل محمد. سایه شما رو خدا از سر تمام بنده های خوب خدا و حتی بنده هایی که شرک به خدا می‌ورزن اونا کم نکنه، اونا هم به خدا توسل پیدا کنن و خدا رو دوست داشته باشن و به حرف خدا توجه کنن. من شما رو از دور دستتون رو میبوسم، دست آقای مولانا عبدالقدوس رو خیلی از قول من بهشون سلام برسونید، آقای انصاری و اون آقای انصاری دیگر، تمام اونایی که اسمشون رو بلد نیستم. اگر من یک روز به سال حق نبینم یا پای قرآنش نشینم یا پای، الان 2 هفته 3 هفته بود ما تو ایران نداشتیم. حتی من زنگ زدم از نور، شبکه نور، پرسیدم، گفتن خانم چیزش عوض شده، فرکانسش عوض شده. خدا رو 100,000 مرتبه شد، خدا رو 100,000 مرتبه شد، خدا رو 100,000 مرتبه شد که من تونستم شما رو دوباره ببینم و از راه دور زیارتتون کنم. التماس دعا بسیار زیاد دارم ازتون و دعا برام کنید، هم برای دنیا هم برای آخرتم، خصوصا برای آخرتم. قربون همه شما برم، دست همه شما رو میبوسم. خدا حافظ شما باشه، یار نگهدارتون باشه. خدا حافظ. خدا نگهدار خواهر گرامی. من تشکر می کنم از ابراز احساسات خواهر گرامیمون از تهران و ما هم هرچی که بگیم شما باید با میزان قرآن و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم بسنجید. اگر مطابق قرآن و سنت بود قبول بکنید و الا قبول نکنید. الله سبحانه و تعالی میگه که فبشر عبادی الذین یستمعون القول فیتبعون احسنه. بشارت باد به اون بندگانی سخنها رو میشنوند و بهترینش رو انتخاب میکنن. آنچه که مطابق قرآن و سنت هست اون رو قبول بکنید و فقط الله سبحانه و تعالی رو میپرستیم. الله سبحانه و تعالی میفرماید که و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. ما جنها و انسانها رو نیافریدیم مگر اینکه مرا بپرستند. ما فقط باید الله سبحانه و تعالی رو بپرستیم. و تشکر میکنم از شما. الله سبحانه و تعالی به شما و به همه کسانی که چه شیعه هستن چه سنی هستن، این اسم ها ما بارها گفتیم مهم نیست. شما شیعه باشید، سنی باشید، هر چیزی که میخواهید باشید، اما آزاده باشید، بنده کسی نباشید. وقتی که در نمازتون میگید ایاک نعبد و ایاک نستعین، به این عمل کنید، فقط حرف نباشه. این آیه منشور آزادی انسانیت است. انسان ها اگر به این آیه فقط عمل بکنند در زندگی آزاد زندگی خواهند کرد و آزاد از دنیا خواهند رفت. این آیه به ما میگه که بنده هیچ کس نباش، نه بنده ملا، نه بنده مولوی، نه بنده مولانا، نه بنده آیت الله، نه بنده حجت الاسلام، نه بنده صحابه، نه بنده اهل بیت، نه بنده پیامبر. بنده هیچ کس نباش، فقط بنده الله سبحانه و تعالی باش. سر پیش هیچ کس خم نکن، هر کسی که میخواد باشه، هر چقدر مرتبه بلندی که داشته باشه، ولو این که پیامبر باشه. انسان فقط سر رو در مقابل خالق و پروردگارش، کسی که انسان رو خلق کرده، خم میکنه. فقط از او یاری و کمک میجویه. هیچ وقت انسان خودش رو در پیش بندگان نباید ذلیل بکنه، ولو این که در هر مقام و منزلتی رسیده باشه. تنها کسی که لایق پرستش است، لایق این است که ما سر عبودیت، سر ذلت به پیشگاه او خم بکنیم، ذات اقدس الهی است. غیر از او
من دون الله هر کسی که میخواد باشه، هر انسانی، هر بشری، هر چقدر مقام بلندی که داشته باشه، ما در مقابل او سر خم نمی کنیم، فقط سر عبودیت و ذلت و بندگی رو به پیشگاه الله سبحانه و تعالی خم می کنیم. تشکر می کنم یک بار دیگر از این خواهر عزیز و گرامی.